Так, заминка, ها؟ ببخشید обмен валюты چه میشه؟ من حاضر обмен валюты هست؟ обмен валюты. اینو چه ترجمه کنیم؟ بر پدرتون رحمت هایم. ها هستم. تو بگم. обмен валюташ علیش میکنم. چی علیش میکنم آخه؟ انا مادرتون هایم. مادرتون بام رحمت. علیش میکنم وقتی که نوشته میموند. خب. من و شما این چی علیش میکنه باشد؟ میدرویم. وای مردک در دنیا نشدگی دقت نمیموند. چندین کس رو چرا علیش میکنه؟ چرا علیش میکنه؟ پول رو علیش میکنه. پول رو تو باشد علیش میکنه. نباشه نگن رحمت من فهمیدم که میشه علیش. ببخشید o این علیش کلمه ازبکی نیمی؟ ایه. تاغوتون هایم؟ نیه تاغونه دارم. اما که تون بر رحمت نباشد. سلامت باشید. این کلمه تاجیکی. علیش میکنم. از قدیم الایام کلمه علیش وقتی که جنگ ها میرفتن بین قبیله ها از پشت علیش میرفتن. بیایید علیش کنیم گویان جنجال میشد. یک قبیله دیگر قبیله رو ضبط میکرد. این قبیله وای قبیله رو ضبط میکرد. رحمت رئیس. و در آخر یک قبیله غالب می آمد که این قبیله از طرف خود انمی کلمه علیش رو میراث گذاشت. ما فهمیدیم. تاجیکی. سعدی شیرازی فرموده. چی فرموده؟ زبانی تو زبانی تو زبانی تو همین خیلی گفته سعدی شیرازی. این کتاب ها نخوندیم کو؟ اینها چاپ نمیشن. اینها آدمای نزدیک نهایی. رئیس رو برای دکنم سلام کراستی افرادیت های همین رو چقدر ترجمه کنیم؟ سلام کراستی افرادیت بس دست کشیدن این سلامو. برای چی؟ اونجای تاجیکی کردن در کار سلام کراستی گفته که چیز این روسی. شما باید که تاجیکی خوشروی خانه افرادیت این نامی زنکی دیگر جو تاجیکی کنید. خوشروی خانه سفردیت. ترجمهش تاجیکی با ها؟ سفردیت. سفرا نامی تاجیکی کو؟ نامی دختر ایواز میکنید سفردیت. خوشروی خانه سفردیت. میبخشید گوش کنید یا همین نزدیک بازاری ما بود автостоянка است. رئیس بابا اما автостоянка حتی کاندا پرفتن ویسکو باشه که تاجیکوندون. با این تاجیکی چی میشه؟ تو بگم شما ماشین آورده ماشین سپاریده خب 2 ساعت رفته خرید کرده خب آمده با ماشین میگیرید در حیات این کارا کجا میکنید؟ باغچه برای ماشین автостоянка. باغچه بچه‌هانی باغچه ماشین ها. باغچه ماشین ها. خب عموما ما باید که همین درجه زباندانی مردم باید برداریم. مفکوره مردم باید کار کنیم. یه بگو همین رو زبانی ما پایان فرستاد رفیقا. ما باید چخیل کار نباشد. همین کار ما پیش بردن ما در کار. باور کنید. когда-то وقتا بود که ما زبان به اینقدر اهمیت نمیدادیم. такие времена сейчас прошли. Штаврики Русом میگن. رئیس میبخشید امروز ها تجارت پیش رفته ایستاده است. البته صاحبکارای ما دبی بند. صاحبکارای ما استرالیا بند. استرالیا با بقیه شنیدم که یک تاجیک رفته داخل خلطه کنگورو به در آمده 35 کیلو زردالو فروخته است. این پیشروی ببینید. البته پیشروی. البته. تاجرای ما دولت‌های دیگه بردن خارجی بردن. خوب. روز به روز مغازه‌های نو گشوده شده ایستاده است. البته. میاد کریلیس مینویسند. بعد از تعمیر. میاد کریلیس میگن. همه چیکار ترجمه کنیم؟ توبه کنم. خالتان هم 69 به سلامت باشم. میاد کریلیس. ما راه شدیم. نه باشه. میاد کریلیس. ما راه شدیم. راه شدیم. چی راه؟ گشاد شدیم. بیا و درو. انیختش این دراز شده. این پلاکت میبرد به این چیزا آخه. من کمتر تئاتر من بازی میکنم وقتش با. از این گاملیت یادم با اومد زیر. نمی‌کنید میکردید. میاد کریلیس. راه. سه حرف. راه. اول طرفش غار. ببینید بعد یک کلمه قدیمه. همین کوپلو زولات چی میشه رئیس؟ کوپلو زولات. شما کوپلو زولات نمی‌شید. خب. من سرپول. نه میباشید. کوپلو زولات هم تلفن. انا همون آدم من سرپول نویسم. مردم در اومدن میپرسن شما چی می‌خرید؟ چی می‌خرید؟ کجا چی می‌خرید که شما سرپول؟ شما چی می‌خرید؟ من تیلو می‌خرم. اگه تیلو آدمای سرپول می‌خرد کو ها؟ شما
باید که ریشه با کار کنید رفیقا. رحمت. ریشه با کار همین کنید. یک چیز نفهمیدم سیامان. خب اکنون جوان‌ها بسیار خوب جوان‌ها. گفتن هم نزدیک بازاری ما با یک دوتا دیسک کلوب شو گفتن. اکنون گفتم یک بار همین حاضر نزدیک شما با همین ترجمه کردم. دیسک کلوب. دیسک کلوب ترجمه می‌کردید همین ترجمه شه. دوستان از قدیم الایام مردم خرسندی میکردگی. جایی که مردم خرسندی میکنند توی خانه نام دارد. توی خانه. بعد مردم عادی اونجا تویش برات عروس دومات برات چه میشد؟ بسیار ناز میشه. توی بالای توی. همین خیلی نمیشه. توی بالای توی. توی یا که تو بالای تو؟ توی بالای توی. توی بالای توی. بله. در خاطرم است وقتی که در گونگ کنگ بودم، در گونگ کنگ در همونجا من رفیقا در بازارش سیر و گشت میکردم. مردم همه با چشمان تنگ مرا نگاه میکردم. من فخر میکردم که من تاجیکم میگفتم. هی من تاجیکم. و هم من نگاه کردم همین خیلی نگاه میکردم. من تاجیکم فخر میکردم. تاجیکی کم میزدم. مهمان خانه میرم تاجیکی کم میزنم. بازار میرم تاجیکی کم میزنم. خب پیشکرنشون هم جناب بودم من. خب خدمت رفیقا شد همین چیزایی میپرسید که بودیم از شما برای مصلحت تشکر. نه یک چیز دیگه میبخشید. همین سوپرمارکت ها بسیار شده گودی. خب همین یک چند تاجره ما سوپرمارکت شده است. خب همه چی نامگذاری کنیم افتادین. سوپرمارکت ترجمه شد. بارکالله. همسایه دست راستتون هم. میندارم برادر. سوپرمارکت ها امروز نگاه کنید چگونه ما سوپرمارکت ساخته ایستادیم. سوپرمارکت و یا همون سوپرمارکت نوشتن در کار نیه. نام فرزندش نویسن. نام شما چی؟ نام من انیس. نام فرزندتون چی؟ مونیس نویسید. مردم اونجا چی گفته میدارن؟ در آمده میفهمد که اونجا سوپرمارکت. شما فرزند دارید؟ افتادون خودی نداشته بود. لیکن دوستو اینجا با کابین نی. همون سوپرمارکت نوشتن لازم نیاخه کلمه دوزی است رفیقا. با دوز می. شما دوز می شما. شما دوز می. چی نویسه؟ توبه کردم. نام فرزندش в конце-то концов نام یگان چه محمد اولادشه. میبخشیدم конце-то концов کم как روسی شد. من خودش عصبانی شدم. همین خیلی دیگه کلمه ها. نام فرزندش بونده؟ البته. رحمت از همین روز اعتبارا رفته از پای همین کار شویتون. عموما در کجایی نباشید خیستان رئیس خستگی شما خیستان. در کجایی نباشد برادر زبان دانی جهان دانی. زبان اپر شویتون. زبان این زبان است دوستم. زبان ما بوی است رفیقا. برای مصلحت تشکر. سلامت باشید. مصلحت ما رایگان نبود. رایگان است. رایگان چی؟ رایگان بیسپلات نبود. برای همین چی میشد که دوستانی ارجمند 32 سامان و 75 درمی از نام هر دوتان من گیرم و به همین شاتی خودم رو پرتم. ما گفتن که مصلحت بیپول گفته رئیسو. رایگان گپی مردم باور نکنید با دوستم. گپی مردم باور مردم بسیار زیاد. همین نماینده شما رفته گفتن. البته نماینده های ما بسیار بچهای شوخند. آنها همه از کلبی حاضر جوابان برآمدگی. و این ساعت من گفتنی هستم که دوستانی ارجمند از همینجا برایتان کاتبه ایمان هست. Светик, пускай они тебе деньги дадут, квитанции им дай, пожалуйста. Гузарит, марамат. زبان از پیش شدن کار. باور کنید من حیران میشم بعضن اینقدر ما روسی رو به همین زبان خودمون پیوست کرده گپ میزنیم. بیایتون دوستان از همین روز اعتبارا فقط تاجیکی گپ میزنیم. دوایتی همین خیلی میکنیم.